عاشق دلبر مرا، شرم و حیا چرا بود؟ چون که جمال این بود، رسم وفا چرا بود؟ این همه لطف و سرکشی قسمت خلق چون شود؟ این همه حسن و دلبری بر بت ما چرا عشق شده است نام او، قاعد خود شکایت هست، ورنه جفا چرا بود؟ از سر ناز و غنج خود روی چنان ترش کند، آن ترشی روی او روح فضا چرا بود؟ آن ترشی روی او ابر صفت همی شود، ورنه حیات و خرمی باغ و گیا چرا بود؟ تو مرا جان و جهانی، چه کنم جان و جهان را؟ تو مرا گنج روانی، چه کنم سود و زیان را؟ نفسی یار شرابم، نفسی یار کبابم، چو در این دور خرابم، چه کنم دور زمان را؟ ز همه خلق رمیدم، ز همه باز رهیدم، نه نهانم نه پدیدم، چه کنم کون و مکان را؟ ز وصال تو خمارم، سر مخلوق ندارم، چو تو را صید و شکارم، چه کنم تیر و کمان را؟ چو
من اندر تک جویم، چه روم آب چه جویم. چه توان گفت چه گویم صفت این جوی روان را. چون نهادم سر هستی، چه کشم بار کوهی را. چو مرا گرگ شبان شد، چه کشم ناز شبان را. چه خوشی عشق چه مستی، چو قدح بر کف دستی. خنک آنجا که نشستی، خنک آن دیده جان را. ز تو هر ذره جهانی، ز تو هر قطره چو جانی. چو ز تو یافت نشانی، چه کند نام و نشان را. جهت گوهر فایق به تک بحر حقایق. چو به سر باید رفتن، چه کنم پای دوان را. به سلاح احدی تو ره ما را بزدی تو. همه رختم ستدی تو، چه دهم باج ستان را. ز شعاع مهتابان، ز خم خطر پیچان. دل من شد سبک جان، بده آن رطل گران را. منگر رنج و بلا را، بنگر عشق و ولا را. منگر جور و جفا را، بنگر صد نگران.